در گذشته‌های دور انسان برای توجیه و توضیح پدیده‌های طبیعی یا هر آن چیزی که ماهیت واقعیش رو متوجه نمی‌شد، داستان سرایی می‌کرد. داستان‌هایی که ترکیبی از واقعیت، خیال و شعر بودند. اینطوری بود که اسطوره خلق شد. اسطوره‌ها معمولاً ترکیبی جدا نشدنی با آیین‌ها، سنت‌ها و ادبیات هستند. هر سرزمین و هر فرهنگی اسطوره‌های مختص به خودش رو داره. از اسطوره‌های یونان باستان بگیرید تا وایکینگ‌ها و اسطوره‌های ایران. تو ردیف اول اسطوره‌های ایران شاهنامه فردوسی رو داریم که اثر شگفتی بر تاریخ ادبی ایران گذاشته. اما شاهنامه فردوسی قدیمی‌ترین و کهن‌ترین نثر به جا مونده از اسطوره‌های تاریخ ایران نیست، چرا که قبل از فردوسی شخصی به اسم ابو منصور معمری تو سال 346 هجری شاهنامه منصوری رو به رشته تحریر درآورد که خود فردوسی از این اثر در خلق شاهنامه خودش بسیار بهره گرفت. اما صدها سال قبل از اینها یکی از اولین نگارش‌های ادبی تاریخ ایران در قبل از میلاد مسیح به دست سکاها نوشته شده بود که با اسم نرتنامه شناخته میشه. این اثر شباهت‌های زیادی به اسطوره‌های شاهنامه فردوسی از جمله پهلوانانی مثل رستم داره. اما سکاها کیا بودن؟ سکاها مردمانی ایرانی تبار بودند که از حدود 1700 سال قبل از میلاد مسیح زندگی می‌کردند. وسعت سرزمین این مردمان از شمال به دشت‌های سیبری، از جنوب به دریای کاسپیان، از شرق به چین و از غرب تا رود دانوب در اروپا می‌رسید. بیشترین چیزی که ما از سکاها می‌دونیم به نوشته‌های هرودوت در مورد این مردمان برمیگرده. علاوه بر اون زرتشت در اوستا از اقوامی صحبت می‌کنه که عقیده مورخین بسیار شباهت به سکاها دارند. فردوسی در شاهنامه نیز به این اقوام اشاره می‌کنه و اونها رو سگزی اسم می‌بره که اشاره به سیستان داره. حالا چرا سیستان؟ چون سکاها یک ویژگی بسیار شاخص داشتن. اینها اصولاً یک جانشین نبودند و مهاجرت‌های بسیار وسیعی در طول تاریخ انجام دادند. شما تصور کنید اینها از استپ‌های ترکستان تا سرزمین‌های غربی دریای کاسپیان و حتی بعضی هاشون تا فرانسه و اسپانیا مهاجرت کردند. در واقع سکاها قبایل کوچ‌نشین بودند و مهارت بسیار زیادی در جنگاوری و به خصوص اسب سواری داشتند، به شکلی که تو تاریخ اینها رو به اسم اربابان اسپان یاد میکنن. یه ویژگی دیگه‌ای که اینها داشتن تعدد بسیار زیاد قبیله هاشون بود. سکاها به تعداد بسیار زیادی از قبایل مختلف تقسیم میشدن که اصولاً هر قبیله هم ساز خودش رو میزد و مسیر خودش رو میرفت. بنابراین بخشی از قبایل سکاها به جنوب افغانستان و بخش‌هایی از شرق ایران مهاجرت کردند و رفته رفته اونجا موندگار شدند. به همین دلیل این منطقه سکستان نامیده شد که در واقع همون سیستان امروزی هست. اما قبایل دیگه از این اقوام بودند که به نواحی غرب و شمال غرب ایران مهاجرت کردند و در همسایگی مادها مستقر شدند. در واقع این قبیله‌های سکایی به نواحی ارومیه اومدن و حتی با اورارتوها جنگیدند و پادشاهی خودشون رو تشکیل دادند و شهر سکز رو به عنوان پایتخت انتخاب کردند که شهر سکز امروزی در واقع بازمانده از همین دوران هست. گفته میشه حتی در برهه‌ای کوتاه به مادها هم پیروز شدند. قبیله دیگه از سکاها وجود داره به اسم ماساژت‌ها که به گفته هرودوت کوروش هخامنشی در جنگ با همین اقوام کشته شد. اما همونطور که گفتیم اثری از سکاها در ادبیات و حماسه به جا مونده به اسم نرتنامه. واژه نرت از کلمه ایرانی نر به معنی مرد و پهلوان گرفته شده. کلیت شاهنامه فردوسی رو که بررسی کنیم نکته جالبی رو می‌فهمیم. بسیاری از رسم و رسومات و مسائلی که در شاهنامه وجود داره بسیار شبیه به فرهنگ و تمدن سکاهاست. مثلا در شاهنامه فردوسی به کرات شیوه‌هایی از عزاداری و سوگواری رو می‌بینیم که بسیار شبیه به تشریفات سوگواری سکاهاست. یا مثلا یکی از عجیب‌ترین به گور سپردن‌ها و مراسم تدفین به گور سپردن سهراب هست که این هم برگرفته از یک رسم باستانی سکاییه، چرا که مراسمات تدفین در این اقوام به شکل ویژه و خاصی برگزار می شده. مورد دیگه به کار بردن بسیار زیاد حیوانات نمادینی مثل اسب در شاهنامه فردوسیه که باز هم این بی ربط به سکاها که زندگیشون با اسب پیوند داشت نیست. تو نرتنامه سکاها داستان‌های حماسی و شخصیت‌های پهلوانی زیادی دیده میشه که بسیار شبیه به شخصیت‌های شاهنامه فردوسیه. مثلا شخصیتی به اسم سوسلان از بزرگترین جنگجوهای نرتنامه است که تقریبا معادل رستم به حساب میاد.
شخصیت‌های دیگه‌ای مثل شاتانا مادر نارتابن، نماد مادر سالاری یا زراسه دختر خدای دریا از شخصیت‌های دیگه حماسه نارت هستند. به طور کلی زندگی سکاها و نشانه‌های فرهنگی و تمدنی اونها با وجود اینکه خود این اقوام از میان رفتن از بین نرفت، بلکه به اقوام دیگه و مردمان دیگه منتقل شد. چون سکاها از کهن‌ترین مردمان فلات ایران هستند، پس به طور قطع بر اقوام دیگه هم تأثیر گذاشتن. و شاهنامه فردوسی که در جایگاه خودش بسیار بدیع و شاخص هم هست، بهره‌های زیادی از این مردمان و حماسه‌هاشون برده. هنر و فرهنگ سکاها به نرتنامه ختم نمیشه. حتی قدیمی ترین فرش جهان هم اثری هست که در هزاره‌های قبل از میلاد به دست سکاها ساخته شده و امروز در موزه سن پترزبورگ روسیه نگهداری میشه. گالی پازیریک تو سالهای 1947 تا 1949 توسط سرگی رودنکو، باستانشناس روسی در دره پازیریک واقع در ابتدای رشته کوههای آلتای در کشور روسیه، در کنار اشیای باستانی مشهوری مثل گلدان چوبی، یک مومیایی و نقوش اسب سواری و همراه آثار دیگه در گور یخزده یکی از فرمانروایان سکایی کشف شد. گالی پازیریک یک گالی پشمی با رنگ‌های زنده است. این فرش 4 گوش تقریبا مربع و دارای ابعاد 1.98 در 1.89 متر است. نقش‌هایی که در اون دیده میشه شامل تصاویر سوارکاران، آهوهایی در حال چرا کردن و جانوران افسانه‌ای با سر عقاب و بدن شیر و حاشیه‌ای پر از گله. تصور کنید این اثر در حدود 400 سال قبل از میلاد مسیح ساخته شده که نیازمند دانش و فن بافت زیادی بوده، چرا که با دقت بسیار بالا و تقریباً بسیار نزدیک به بافته‌های امروزی هست. نتیجه این که سکاها با اینکه زندگی کوچ‌نشینی داشتن ولی در صنعت و هنر و ادبیات بسیار پیشرفته بودند و بسیاری از اقوام و حکومت‌های دیگه متأثر از اونها بودند. ولی متاسفانه اطلاعات ما از سکاها بسیار ناچیز هست و کسی نمیدونه دقیقاً چی شد که این اقوام از بین رفتن. اقوامی که از شرق تا غرب جهان رو تحت تاثیر خودشون قرار دادن.